شبکه فایبر نوری افغان تلکام، شبکه فایبر نوری که دارای پهنای باند وسیع و بالاتر از سایر کیبل ها می باشد و اطلاعات را با کمترین تاخیر انتقال می دهد، به بزرگترین پروژه های زیربنای مخابراتی و شبکه ملی در کشور مبدل گردیده که بستر مناسب و بزرگ را برای خدمات مخابراتی به وجود آورده و یکی از بخش های موفق در زمینه انکشاف سکتور مخابراتی افغانستان طی 8 سال گذشته به شمار می رود. شبکه فایبر نوری امروز در کشور ما نه تنها خدمات ارتباطات مخابراتی را برای مردم تامین می نماید، بلکه به حیث یک سهولت بنیادی و محرک عمده رشد فعالیت های تجاری، بانکداری، تشبثات، تعلیم و تربیه، صحت، فعالیت های زراعتی و عرضه محصولات و خدمات سکتور خصوصی و دولتی مبدل گردیده و از این طریق در بلند بردن اقتصاد و عواید سرانه ملی یعنی GDP نقش مهم را ایفا می نماید که شرکت افغان تلکام سالانه تنها از این بخش واید هنگفتی را به دست می آورد. شرکت افغان تلکام، وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی توانسته است تا اکنون در این بخش بیش از 152 میلیون دلار آمریکایی را در کشور سرمایه گذاری نماید که به طور مجموعی 7.8 میلیون شهروند افغانستان به شمول مشترکین شرکت های مخابراتی به اینترنت که از طریق فایبر نوری عرضه می گردد دسترسی دارند. شرکت افغان تلکام در حال حاضر 4750 کیلومتر کیبل فایبر نوری را با وصل نمودن 25 ولایت و 75 ولسوالی در کشور تمدید نموده که قسمت اعظم ادارات دولتی، شفاخانه ها، پستخانه ها، با تعداد 38 پوهنتون و دیگر مراکز تعلیمی را تحت پوشش قرار داده است. قیمت اینترنت که در سالهای 2002 و 2003 فی ام بی در حدود 3500 دلار ارائه می گردد، اکنون با ایجاد این شبکه در نرخ‌های اینترنت کاهش قابل ملاحظه یعنی 98% به عمل آمده است. شرکت مخابراتی افغان تلکام مصمم است فایبر تا خانه را در 5 شهر بزرگ من جمله شهر کابل را اندازی نماید تا هر خانه بتواند به باند وسیع اینترنت وصل گردد. با راه اندازی پروژه های FTTH یعنی فایبر الی خانه می توان سرویس های مختلف را از جمله سیستم های IPTV روی همین بستر به مشترکین ارائه نمود. شبکه فایبر نوری افغانستان با ظرفیت 36 کور فایبر با کشورهای همسایه تاجیکستان، ازبکستان و ترکمنستان، ایران، پاکستان وصل گردیده و قرار است این شبکه از طریق دهلیز واخان ولایت بدخشان به کشور چین نیز وصل گردد. وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی در نظر دارد تا اتصال منطقوی خیش را از طریق پروژه دیجیتال راه ابریشم یعنی دیجیتال سلک رود که میان کشورهای چین، قرقیزستان، تاجیکستان و افغانستان به امضا رسیده است، یک خط مستقیم فایبر نوری بین این 4 کشور ایجاد نماید که این شبکه از شهر ارومچی کشور چین آغاز و از طریق قرقیزستان تاجیکستان با ظرفیت 100 گیگابایت با ارزش 2 میلیون دلار به شبکه فایبر نوری افغانستان وصل نماید که قرار است یکی از کمپانی های مخابراتی کشور ازبکستان نیز شامل این کنسورشیم گردد. همچنان در نظر است تا از طریق ولایت نیمروز به بندر چابهار ایران وصل و به کیبل های تحت البحری راه یابیم و از آن طریق به 2 اکسچنج پوینت بزرگ که در عمان و فوجیره موقعیت دارد و مستقیما به کشور هندوستان وصل گردیم. افغان تلکام در نظر دارد تا عضویت کنسورشیم پروژه ترانس ایشیا سوپر هایوی یعنی تسیم را که از کشورهای اروپای غربی آغاز و از طریق ترکیه کشورهای آذربایجان، قزاقستان و چین را در بر میگیرد نیز به دست آورد. با تطبیق پروژه های متذکره افغانستان به یک مسیر ترانزیت دیتا و یا دیتا ترانزیت هاب مبدل میگردد که زمینه وصل کشورهای آسیای میانه به کشورهای آسیای جنوبی و اتصال کشورهای جنوب آسیا و کشورهای آفریقایی مساعد میگردد.